به سلامتی رفیقی که تو رفاقت کم نذاشت ولی کم برداشت تا رفیقش کم نیاره. به سلامتی مداد پاکن که به خاطر اشتباه دیگران خودشو هی کوچیک میکنه. به سلامتی اون دلی که 1000 بار شکست ولی هنوزم که هنوزه شکستن بلد نیست. به سلامتی اونایی که تو اوج سختی ها و مشکلات به جای اینکه ترکمون کنن درکمون میکنن. به سلامتی اونایی که درد دل همه رو گوش میدن اما معلوم نیست خودشون کجا درد دل میکنن. به سلامتی اون رفتگری که تو این هوا داره به عشق زن و بچهش کوچه و خیابون و جارو میزنه که یه لقمه نون حلال در بیاره. به سلامتی اونایی که تو این هوای 2 نفره با تنهاییشون قدم میزنن. به سلامتی اونایی که دوست دارم و درک میکنن و اونا به حساب کمبودات نمیذارن. به سلامتی همه باباهایی که رمز تموم کارتای بانکیشون شماره شناسنامه شونه. به سلامتی کسی که هنوز دوستش داری ولی دیگه مال تو نیست. به سلامتی مادر که وقتی غذا سر سفره کم میاد اولین کسی که از اون غذا دوست نداره خودش. به سلامتی همه اونایی که خطشون اعتباریه ولی معرفتشون دائمیه. به سلامتی همه اونایی که به پدر و مادرشون احترام میذارن و خیلی خوب میدونن تو خونه‌ای که بزرگترها کوچیک بشن کوچیکترها هیچ وقت بزرگ نمیشن. به سلامتی مادر که به خاطر ما هیکلش به هم خورد. به سلامتی کسی که دید تو تاکسی بغل دستش پول نداره به راننده گفت آقا پول خورد ندارم مال همه رو حساب کن. به سلامتی بیل که هر چقدر تو خاک بیشتر فرو میره براق‌تر میشه. به سلامتی سیم خاردار. میدونی چرا؟ چون پشت رو نداره. به سلامتی اونی که بیکسه ولی ناکس نیست. به سلامتی اونایی که چه عشقشون پیششون باشه چه نباشه چشمشون مثل فانوس دریایی این ور اون ور نمیچرخه. به سلامتی حلقه‌های زنجیر که زیر برف و بارون میمونن زنگ میزنن ولی همدیگه رو ول نمیکنن. گل آفتابگردونو گفتن چرا شبا سرت پایینه؟ گفت ستاره چشمک میزنه. نمیخوام به خورشید خیانت کنم. به سلامتی همه اونایی که مثل گل آفتابگردونن. به سلامتی همه اونایی که ما رو همین جوری که هستیم دوستمون دارن. به سلامتی اون دختری که حاضر زیر بارون خیس بشه ولی سوار ماشین هیچ پسری نشه. به سلامتی کسی که وقتی بردم گفت اون رفیق منه، وقتی باختم گفت من رفیقتم. به سلامتی کسی که بهش زنگ میزنی خوابه ولی واسه این که دلتو نشکنه میگه خیلی خوب شد زنگ زدی الان دیگه باید بیدار میشدم. به سلامتی اون بچه که شیمی درمانی کرده همه موهاش ریخته به باباش میگه بابا من الان شبیه رونالدو هستم یا روبرتو کارلوس. باباش میگه قربون پسرم برم از همه اونا خوش تیپتری. به سلامتی اون پسری که وقتی تو خیابون نگاش به یه دختر ناز خوشگل میفته
بازم سرشو میندازه پایین، میگه اگه آخرش هم باشی انگشت کوچیک عشقم نمیشی. به سلامتی با ارزش ترین پول دنیا، تومن، چون هم تو هستی توش هم من. به سلامتی اونایی که اگه 100 لایه ایزوگامشون کنن بازم معرفت ازشون چیکه میکنه. به سلامتی اونی که دوستش داریم و نمیفهمه آخرش هم دق ما رو در میاره. به سلامتی پسر بچه های قدیم که پشت لباشون با زغال سیاه میکردن که شبیه باباهاشون بشن، نه مثل جوانای امروز که ابروهاشون نازک میکنن تا شبیه ماماناشون بشن. به سلامتی دوست خوبی که مثل خط سفید وسط جاده است، تیکه تیکه میشه ولی بازم پا به پات میاد. به سلامتی باغچه که خاکش منم، گلش تویی، خارش هرچی نامرده. به سلامتی پدری که لباس خاکی کثیف میپوشه میره کارگری برای سیر کردن شکم زن و بچهش، اما بچهش خجالت میکشه به دوستش بگه این بابای منه. به سلامتی نوشابه که خانواده داره ولی خیلی ها ندارن. به سلامتی سنباد که کل دنیا رو با شلوار کردی دور زد و آخرش به سلامتی دوست نازنینی که میگفت قبر منو خیلی بزرگ بسازید، چون یه دنیا آرزو میخوام با خودم به گور ببرم. قبر منو خیلی بزرگ بسازید چون یه دنیا آرزو